دفعه قبل زرین گفتم دکمه‌شو بدوز. الان باید یه لباس دیگه بپوشم. اما جلسه رسمیه. این که اصلا مناسب امروز نیست. با سیاه رنگ سفید خوبتر به نظر میرسه. میدونم که با رنگ سیاه سفید خوب به نظر میرسه، اما چرا این نیست؟ شما پیرنو در بیارین، من دکمه‌شو فوراً میدوزم. نه بابا، همین الانم دیر شده. اگه دیرتر بشه ممکنه همکارام عصبانی بشن. دارید با حرفای الکی وقتتون رو هدر میدید. پیراهنو بدین به من، فوراً دکمه‌شو میدوزم. الو؟ بله آقا سلمان. بله؟ شما نگران نباشین، من سر وقت سر جلسه میرسم. بله ببخشید. نه با شما نبودم، داشتم میگفتم من سر وقت جلسه میرسم. شما اصلا نگران نباشین، من سر ساعت اونجا میرسم. باشه ممنونم. در بیارم؟ تموم شد. ممنون. کاظم کجاست؟ برای یه کار رفته بیرون. من اومدم. کاظم میشه برای گوشیم شارژ بخری؟ وای آبجی، الان از بیرون اومدم. از اول میگفتی، حالا بعدا رفتم براتون میخرم. کاظم بعدا نمیشه بخری؟ من باید حتما به بانک زنگ بزنم و کارتمو مسدود کنم. یکی از حسابم 25,000 روپیه برداشته. وای آبجی، کی میخواد برداره؟ بفرمایینم کارتت. من پول برداشتم. تو بدون پرسیدن از من کارتمو استفاده کردی؟ آبجی چت شده؟ قبلا هم از کارتت پول برمی داشتم. نکنه میمیری؟ نکنه میمیرم؟ تو عقلت سر جاشه؟ زرین تو عقلتو از دست دادی؟ داداشتو کتک زدی؟ من نه، بلکه این عقلشو از دست داده. اگه پول میخواستی خب به من میگفتی بهت میدادم. اما شما بدون پرسیدن هر چقدر دلتون میخواد برمیداری. برای شما دوتا من فقط حساب بانکی هستم. تو این خونه دیگه ارزشی ندارم. ارزش تو امروز نشون دادی که من و داداشت پیش تو چقدر ارزش داریم. اگه پولتو خرج میکنیم منتش هم میزنیم. منت نذارم بس چیکار کنم؟ شما دوتا با من درست حرف نمیزنید، اما وقتی بحث پول میشه رفتارتون خوب و شیرین میشه. از وقتی برگشتم فقط یکی دو بار با من همدردی کردین. گاهی پرسیدید که من چه حالی دارم. اصلا گفتید که زرین تو اصلا ناراحت نباش، ما کنارت هستیم. آبجی تو اخلاقت همین جوریه. ما هم نمیتونیم کاریش بکنیم. لازم نیست اینقدر هرس بخوریم. این 10,000 روپیت و اما میمونه 15,000 تاش که بعدم بهت پس میدم. الان راحت شدی دختر که دل داداشتو شکستی؟ دل شکسته اونو میبینید، اما جیگر سوخته شده منو نمیبینید. اصلا تو عادت داری هرس بخوری و بسوزی. هیچ کسی رو نمیتونی خوشحال ببینی. به همه حسودی میکنی. اومدی رو سرمون سوار شدی. شما چه جور مادری؟ چند روز دخترتون خونتون بود و نتونستید تحمل کنید. من از این خونه میرم، از جایی که همیشه تحقیرم میکنن. آره برو، منم علاقه ای ندارم اینجا نگهت دارم. کاری به غیر از جیغ جیغ کردن نداره. بالای جونم شده. از پیشنهاد من خیلی خوششون اومد. همه اینا نتیجه دعای شماست. پسرم در کنار دعاهای من قدم خوب تارا دخترم هم هست. اول از همه دهن تارا رو شیرین کن. یالا خودت شیرینی رو بهش بده. تارا تو میدونی شرکت اولین قراردادش رو گرفت. خیلی بهتون تبریک میگم.
فرهان، لطفاً منو ببخش. من معذرت میخوام. بس کن زرین. خدا رو شکر اشتباه تو فهمیدی و برگشتی. خاله، من باید برمیگشتم. اینجا خونه واقعی منه. خب خیلی خوبه. تو زود فرق عزیزات و غریبه ها رو تشخیص میدی. حالا که اومدی امیدوارم اشتباهات گذشته تو تکرار نکنی و پیوند خودت و فرهان و عاقلانه پیش ببری. فرهان، تو هنوزم ازم عصبانی؟ نه خیر. من چرا باید عصبانی باشم؟ هر اشتباهی که اون روز کردم کاملا بی اراده بود. به خاطر شرمنده‌ام. در واقع من همونقدر دوست دارم که تو منو دوست داری. زرین، من بیشتر از حرف به عمل اعتقاد دارم. آدم‌ها توی حرفا خیلی چیزا رو میگن. زمان عمل میرسه میفهمن چند مرد حلاجن. یعنی به حرف من اعتماد نداری؟ شاید نه. مادر جون گفته بود ممکنه یه مدت دیگه بیاد. الان چی میشه؟ آروم باش. حالا که زود اومده چی شده؟ اینجا اتاق اونه. با دیدن من اینجا خیلی عصبانی میشه، خیلی سر صدا میکنه. تو اینجا چی کار میکنی؟ و عکسای من از اینجا کجا رفتن؟ من برشون داشتم. توی اتاق من و تارا اون عکس‌ها عجیب به نظر میرسید. چی؟ توی اتاق تو و تارا؟ معنی این جمله چی بود؟ این کجاش مبهمه که نفهمیدی؟ در ضمن تو که خیلی فهمیده ای نه؟ عکس‌ها توی این اتاق نیستن. تارا اینجا حضور داره، پس معنی چی میتونه باشه؟ متوجه دیگه. و اگه بازم نفهمیدی اینو بهت میگم که تارا و بچهش تو این اتاق میمونن. الان دیگه اتاق این است. و من کجا برم فرهان؟ برای تو یه اتاق دیگه آماده کردیم. همه ی وسایل تو جوری که تو دوست داری گذاشتن. اما من این اتاقو دوست دارم فرهان. من اینجا یه عالم خاطره دارم. تو چطور میتونی با هم همچین کاری بکنی؟ من اونجا نمیرم. اگه کسی هم میره پس اینه. تو هیچ جا نمیری. همینجا میمونی. اما ببین گفتم برای اون یه اتاق دیگه آماده کنم. اگه توی اون اتاق میره که خب، وگرنه برگرده خونه مادرش. تارا، اگه تو اینجوری با حرفای بقیه بخوای جا خالی بدی باور کن متعلق به هیچ جایی نخواهی بود. یاد بگیر از حق خودت دفاع کنی. آخه من و مادر همه جا نیستیم که ازت دفاع کنیم. تو اونم اینجا. من نمیتونم باور کنم. منم خیلی چیزا رو نمیتونم باور کنم.
کاش یه ذره از عقلت کار میگرفتی. اون وقت تو این شرایط نبودیم. بگذاریم. حالا هر اتفاقی میخواست بیفته افتاد. اما از این به بعد تلاش کن بیشتر از این خرابکاری نکنی. این خواهش من از توه. برای برقراری آرامش تو این خونه باید با شرایط این خونه کنار بیایی. میتونم کنار بیام، اما نمیتونم تو رو شریک بشم فرهان. میتونم. برای تو این سخته، اما باید این کارو بکنی چون که مجبوری. شما لباساتون رو عوض نکردین؟ همینجوری خوابیده بودین؟ فرهان لطفاً بیخیال شین. فقط آروم باش. من توی اتاق خودم میمونم. اگه بازم برق رفت نیاز نیست نگران باشی. یه لحظه. امشب میتونین اینجا بمونین؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. मुझे पार लगा